خب میرسیم یه قسمت جذابی دیگه. اینجا ما میخوایم با فوندانت کار کنیم. بالفرض که شما هیچ گونه شناختی به فوندانت ندارین، یه توضیحات مختصری در مورد فوندانت خدمتتون عرض کنم و بریم برای کاور کیکمون. خب ببینید، کار با فوندانت گفتیم خیلی باعث میشه که دست شما بازتر بشه، خیلی لذت بخشه و تقریبا الان اکثر تیم ها رو به فوندانت پیش رفتن. البته که کار با خامه، کار با ماسوره خیلی در اون بالا بردن مهارتتون و این که نشون دادن اون مهارت های قنادیتون خیلی تأثیر گذاره. ولی تیم هایی که الان کار میشن روی فوندانت بیشتر مانور میدن به چند دلیل. چون کار کردن باش راحته، چون کسب و کارهای خونگی مخصوصا خانم ها اکثریت با فوندانت ترجیح میدن کارشون رو پیش ببرن و خروجی زیباتری رو بدن. هر چقدر بیشتر کار بکنین ظرافتتون بالاتر میره و خیلی از اون کیک هایی که میبینین جهت مثلا جذب مشتری یا دکور اینها انجام شده داخل انواع پیج ها، کیک های طبقاتی خیلی بزرگ مجلسی و فلان، اینها اکثریت برای تمرین انجام گرفته روی ماکت با فوندانت که از این لحاظ میتونین شما مهارتاتون رو بالا ببرین. یعنی برای خودتون بتونین کیک هایی رو تمرین کنین روی ماکت با کاور فوندانت و تزیینات فوندانت. فقط نمونه کارشو پیدا کنین، کپی برابر اصل اونو اجرا بکنین، کم کم به نسبت مهارت هاتون پله به پله اون نمونه کار مورد نظر رو پیدا کنین و از روش کارتون رو پیش ببرین. خب ما روی ماکت میتونیم فوندانت رو با آب بچسبونیم، یه ذره روی ماکت یولونیت آب اسپری کنین و فوندانت رو بچسبونین، یا اینکه میتونین روش ژل بریلیو بیرنگ بزنین و فوندانت رو بچسبونین، یا اینکه میتونین چسب فوندانت که داخل لوازم قنادی به صورت آماده موجوده از اون استفاده کنین. ولی آب کافیه. وقتی روی یولونیت فوندانت رو چسبوندین نه لیز میخوره نه خراب میشه نه هیچی، میمونه اونجا، خوش میشه. حالا احتمالا یه هفته زمان ببره که خوش بشه و میتونین 10 سال نگهداری کنین. اگه آتلیه های عکاسی رو نگاه کنین اکثریت یه نمونه کار دارن که 2 سال 3 سال با فوندانت روی ماکت اجرا شده، همینجوری دارن همیشه باهاش عکس میگیرن. چنین چیزهایی رو میشه کار کرد. خب مورد بعدی که از جنس فوندانت، چه فوندانتی چطور استفاده کنیم؟ خب من چندین سالی که از بازار فوندانت تهیه نمی‌کنم و فوندانت دستی که خودم به روش سنتی درست می‌کنم از اون استفاده می‌کنم. ولی ما در واقع خمیرهای شکری که حالا فوندانت گفته میشه، گامپیس گفته میشه، مجموعه خمیرهای شکری دسته‌بندی‌های مختلفی دارن که دو نوعشو ما اینجا استفاده میکنیم. یک مدل فوندانت سفتشه، چون خود فوندانت هم 2-3 مدل هستش، فوندانت شل و اینها داریم که در صنف ما استفاده نمیشه. یک مدل فوندانت سفت هستش و یک مدل گامپیس. در قنادی ما از اینها استفاده میکنیم که از خانواده خمیرهای شکری هستن، یعنی خمیری که از شکر درست شده. پس فوندانت از شکر درست شده. شکر و چند تا قوام دهنده باعث شده که فوندانت این خمیر شکری جمع بشه یک جا، یک محصولی به نام فوندانت ما داشته باشیم. خب برندهای مختلفی داخل ایران دارن کار میکنن، فوندانت های مختلفی دارن. من کلیت رو دارم خدمتتون توضیح میدم. وقتی میخواین فوندانت انتخاب کنیم به نسبت کارتون، به نسبت اون نمونه‌ای که میخواین اجرا بکنین باید مد نظر داشته باشین. اگر یه دونه کیک ایستاده‌ای هستش مثل همین کیکی که الان داریم با هم کار میکنیم، برای که یه کاور براش انجام بدین سعی کنین فوندانتی رو انتخاب کنین که بافت مقاومی داشته باشه، یعنی یک مقدار سفت مانند باشه، به راحتی ورز داده نمیشه. حالا موقعی هم که روی بدن کاور میکنیم میبینید که خیلی صاف و با استقامت بالای خودش رو میتونه اونجا حفظ کنه. این فوندانت برای کاور مناسبه چون سطح صافی رو به دست میارین. ولی اگر میخواین طراحی چهره انجام بدین، یه فیگور کیک انجام بدین که صورت هستش و باید نیازمند اینه که فوندانتتون نرم باشه و حرکت بکنه. من حالا تبلیغی برای هیچ کدوم از این شرکت ها انجام نمیدم، ولی اون فوندانت نرمی که گفتم میتونین ازش استفاده کنین برای طراحی چهره و اینها، در فوندانت فلورا دیدم که فوندانتاش نرمتر بود برای اجرا کردن کیک های فیگوری. به نظرم خوب بود، ولی باز باید تست کنین، فوندانت های مختلف رو تست بکنین. پس
برای کارهای معمولتون، برای تاپر سازی، برای اینکه یه دونه کیک رو کاور بکنین، یه فوندانت مقاوم رو پیدا بکنین که مقاومت خوبی داشته باشه. خب به غیر فوندانت یه گامپیست هم گفتیم داریم. گامپیست چیه؟ گامپیست هم همون دوباره فوندانته، ولی یک مقدار حالا اون استقامت دهنده هاش و قوام دهنده هاش متفاوت تره، یک مقدار چربی کمتری داره و سریعتر خوش میشه. گامپیست رو ما میایم برای گلسازی استفاده میکنیم، گامپیست رو میایم برای تاپر سازی استفاده میکنیم چون سریعتر خوش میشه. این فوندانت رو وقتی بهش طرح بدیم تقریبا یه هفته زمان میبره تا بتونه خودشو خوش کنه، ولی گامپیستی 24 ساعت یا حتی کمتر به نسبت اون کاری که انجام میدیم خودشو خوش میکنه. گامپیست برای کاوری کیک مناسب نیستش چون کیستانی کمتری داره به نسبت خود فوندانت و موقعی هم که داره این کار میکنه احتمالا خوش بشه و پاره بشه. گامپیست برای گلسازی، برای تاپرسازی فوق العاده عالی هستش. البته خود فوندانت هم برای تاپر سازی، هم برای گلسازی، هم برای کاور استفاده میشه، ولی اگر ما بخوایم تخصصی تر یک کاری رو انجام بدیم میریم از گامپیست استفاده میکنیم در بعضی جاها. اگر شروع کارتون هستش همین فوندانت اوکیه و براتون کافیه. خب ابزار خاصی هم برای کار با فوندانت ما نمیخوایم که بگیم یه عالم ابزار، نه، به مرور زمان میتونیم چند تا مولد و اینها رو اضافه بکنیم. من هنرجان حالا خیلی از دورها میدونن بعضی از نمونه کارها رو که من داخل دورها کار میکنم اکثرشون سعی میکنم از ابزار کمتری استفاده کنم. یعنی دوستان میبینن که من همیشه با یک ابزار دم دستی میام جایگزین مولد استفاده میکنم یا با دست طراحی میکنم. مهم اینه که شما بتونین وابسته به ابزار نباشین. ابزار بهتون کمک میکنه سرعت عملتون بره بالا، ظرافت کاریتون بره بالا، همه اینها اوکی هستش. نمیگم ابزار بده، ابزار داشته باشین، ولی ته ذهنتون هم یه ذره خلاق باشه که اگر یه ابزار مورد نظر رو نداشتین بتونین خودتون هم یه چیزی رو درست کنین، طراحی کنین و لنگی نمونین. خب ما نیاز به وردنه داریم برای پهن کردن فوندانت. انواع وردنه رو میتونید استفاده کنین. توصیه من اینه که میتونید از این لوله پولیکا ها استفاده کنید. این لوله پولیکا فکر کنم شماره 6 هستش یا 8 هستش. یه دونه ارزون قیمت، یه متر، حالا نیم متر باشه، یه متر باشه، خیلی خیلی کارتون رو راه میندازه و به راحتی هم فوندانت رو براتون پهن میکنه. انواع حالا وردنهای پلاستیکی در سایز بندی های مختلف هم میتونید تهیه بکنید که اینم یک مدلش هستش. خب نشسته ذرت ما میخوایم وقتی فوندانت رو پهن میکنیم زیر فوندانت بزنیم که چسبندگی نداشته باشه. میتونین روغن کریسکو هم بزنین، روغن کریسکو یا روغن صاف 50 قنادی روی سطح میز بزنین، فوندانت رو روی اون پهن کنین که چسبندگی نداشته باشه. ولی پودر نشسته رو من صلاح میدونم. فوندانت ها رو توضیح دادم. مولد ها میریم از نزدیک این مولد ها رو قالب گیری میکنیم، بهتون نشون میدم. مولد ها صفحات سیلیکونی هستن که طرحهای مختلفی دارن. ما خمیر فوندانت رو توی این طرحها قالب گیری میکنیم و از قالب که خارج میکنیم طرح مورد نظر خودش رو به دست میاره و روی بدنه کیک استفاده میکنیم که کاربرد خیلی خیلی زیادی دارن برای تزیینات و به مرور زمان 1 2 تا 3 تا 5 تا مولد میتونین، مولد هایی که مصرف خوبی دارن، ازشون استفاده کنین. مهرها، انواع مهرها رو داریم. 1 2 تا داشته باشین که روی فوندانت میشه فشار بدیم و این طرح مورد نظر روی فوندانت بیفته. یکی از مهمترین ابزار این، حالا 4 تاشو من اینجا دارم، 6 7 تا هستن. یه ست کامل از این ابزار پلاستیکی تهیه بکنید خیلی بهتون کمک میکنه. همه لوازم قنادی ها هم دارن، قیمت ارزونی هم داره. ست ابزار حالا پلاستیکی برای کار با فوندانت. یه کاتر میخوایم و اتوی فوندانت. اتوی فوندانت یک طرفش ببینید تخت هستش، این برای شارپ کردن لبه ها خوبه. اینم که همه طرفش گوز داره. یه همجه 2 تا این اتوها رو حتما داشته باشین برای صاف کردن فوندانت، به دردتون میخوره. تپانچه فوندانت هم اگر خواستین در آینده میتونین تهیه بکنین. بریم من مولد و تپانچه فوندانت و کارایشو بهتون نشون بدم و بعد بریم سراغ پهن کردن فوندانت و کاور کیک ما. یک مقدار از فوندانتمو ابتدا برز میدم نرم بشه. بریم مولد ها، انواع مولد ها رو داریم اینجا.
من حالا این دوتا رو آوردم که فقط بهتون نشون بدم. اول فوندانت رو میایم طرح اولیه مولد، مثلا اینجا میبینید که حالت کمربندی داره، پس من میام فوندانتمو به شکل اولیه در میارم به این حالت. خب حالا هر کدوم از اینها رو که میخوام قالب گیری کنم، فوندانت رو روی کار قرار میدم، روی سیلیکون قرار میدم و فشار میدم تا به این حالت کاملا جذب بشه. حواستون باشه خود سیلیکون رو برش نزنین. به این حالت با یک تیغ تیز میتونید اضافه فوندانت رو برش بزنین. اطرافش رو دوباره مرتب بکنین. سیلیکون رو برمیگردین، از یک سمت خارج میشه. خب این از این فوندانتی که برای قالب گیری استفاده میکنین فوندانت نرمی نباشه. فوندانت اگر نرم باشه موقعی که از قالب خارج میکنه احتمالاً کش میاد، بلند میشه، طرحو خراب میکنه. یه فوندانت مقاوم استفاده کنین که بشه اینجاها خیلی خوب قالب گیری کرد. خب ببینید این طرح هم حالا براتون نشون بدم. میام فوندانت رو برمیدارم. خب به شکل اولیه گفتم در میارم. شکل اولیهش تقریبا یه همچین چیزیه دیگه، درسته؟ یه همچین چیزیه شکل اولیهش. خب میام حالا قالب گیریمو انجام میدم. فشار میدم فوندانت تمام قسمت ها نفوذ بکنه. با دستم هدایت میکنم. خب یه چند تا فشارم از بالا میاریم کامل پرس بشه. اضافه شو میرم برش میزنم. میتونیم حجم کمتری از فوندانت رو استفاده کنیم، اضافی آنچنانی هم نداشته باشه، ولی دیگه اینجا من دارم خیلی روش مبتدی و اینها رو بهتون میگم که خیلی راحت بتونین کارتون رو پیش ببرین تا دستتون را بیفته. خب اضافه هاشو برداشتیم، دوباره مرتبش کردم و از قالب خارج میکنم. پس این مولد، حالا هر طرحی که هستش، تاج هستش یا هر چیزی که هستش، به این روش از مولد ها میتونین استفاده بکنین. خب یک مقدار فوندانت پاک کردم. ببینین گفتیم مهر داریم، انواع مهرها داریم که طرحهای مختلفی روی کار میندازن. مهر رو روی کار قرار میدیم، یه فشار بهش میدیم و برمیداریم. ببینین این طرح رو روی فوندانت برامون انداخت. حالا اینم از این. ابزار بعدی تپانچه فوندانت هستش. تپانچه فوندانت سریهای مختلفی داره که اینجا مثلا این حالت نخی رو من وصل کردم. سریهای مختلفی داره، موقع خرید میتونین تهیه بکنین. تپانچه رو میایم به این حالت پیچش رو باز میکنین. حالا من اینجا مقدار کمی از فوندانت رو برمیدارم، به این حالت ورز میدم و جلوی تپانچه رو باز کردم. میاد داخل تپانچه قرار میگیره. پیچش رو میبندیم. حالا شروع میکنیم به بستن مهره. ببینین حالت نخی در آورد. میبینین این حالت نخی رو برای ما در آورد که فوندانت ها رو به این حالت هر شکل های مختلفی داره. از این نازکتر هم میکنه، از این ضخیم‌تر هم میکنه. هر کدوم از سری ها رو ببندیم میتونیم استفاده بکنیم و چیز دیگه هم نمونده. حالا روش کار با اتو و اینها رو هم که در ادامه با هم میبینیم. خب حالا میریم برای پهن کردن فوندانت. یه چند تا نکته مهم و نکته‌ای که باعث میشه خانم ها از کار کردن با فوندانت بترسن. نحوه ورز دادن و پهن کردن فوندانت. خب فوندانت گفتیم سفتی، حالا ما هم گفتیم برای کابل و اینها میام از فوندانت مقاوم استفاده میکنیم که بافت سفتی داره. مخصوصا وقتی به این حالت مونده ورز دادنش خیلی سخت میشه.
داخل قنادی ها از خمیر پهن یا شیتر خمیر استفاده میکنن که برای انواع خمیرها استفاده میشه، یا اینکه از شیتر فوندانت استفاده میکنن. شیتر فوندانت فقط برای پهن کردن فوندانت هستش، خیلی کار رو راحت میکنه. 2 تا قلتک داره که خودش فوندانت رو براتون پهن میکنه. ولی کسانی که ندارن این ابزار رو خب سخته براشون پهن کردن فوندانت، مخصوصا خانم ها، حتی برای آقایون هم سخت میتونه باشه. خب اگر میتونین تا جایی که میتونین هر زمان اولین فرصتی که به دستتون اومد تو زمینه کیک سازی شما دارین فعالیت میکنین، یه شیتر برای خودتون تهیه بکنین، شیتر فوندانت. خب من خودم استفاده نکردم ولی هنرجان گفتن، چند باری گفتن که از خمیر پهن‌کن‌های نونوایی هم استفاده میکنن که برای نون و لواش و اینها استفاده میشه. گفتن از اونم استفاده کردیم، نتیجه گرفتیم. من نمیتونم نظری بدم چون خودم استفاده نکردم. من شیتر فوندانت استفاده کردم، شیتر قنادی استفاده کردم، ولی شیتر نون لواش رو دیگه استفاده نکردم. ولی هنرجان گفتن که نتیجه میده و کارو را میندازه، باید تست کنید. خب وقتی میخوایم فوندانت رو حالا شروع کنیم به ورز دادن، بافت سفتی داره. اول از همه این که سعی کنیم به قسمت‌های مختلفی تقسیم کنیم. دوم این که یک کوچولو حرارت نیازه که فوندانت راحت ورز داده بشه و راحت پهن بشه. حرارت رو چجوری میگیریم؟ اگر ماکروفر داشته باشین که نور الان نور میشه. ماکروفر خیلی راحت یه 15 ثانیه داخل ماکروفر میندازیم، میبینیم که فوندانت نرمتر شده، میتونید راحت ورز بدین و پهنش بکنین. اگر ماکروفر نداشته باشین، گزینه دوم اینه که در اولین فرصت تونستین یه ماکروفر تهیه کنین، و گزینه سوم اینه که میتونین یه حرارت غیر مستقیمی بهش بدین. مثلا فصل زمستون هستش، شوفاژ روشنه، میتونین روی شوفاژ نیم ساعت 1 ساعت قبلش بذارین، یه حرارتی بهش بخوره، نرمتر بشه، راحت ورز بدین. با همین مشنبه اینجوری بذارید. میتونین سشوار براش بگیرین، یه سشوار گرم براش بگیرین، یه ذره بافتشو نرمتر بکنه، بتونین راحت‌تر ورز بدین. روش‌های مختلفی رو حالا گاه می‌بینین که حوله گرم، مثلا این مشنبه هستش، خب با همین مشنبه لای یک حوله گرم که آب داغ بهش خورده گرم هستش قرار میدن که یک حرارتی بهش بخوره، یه حرارت غیر مستقیم. فر خاموش، فر رو پخت کردین، خاموش شده، دمای داخل فر مثلا 80 درجه هستش، یک گرمایی داره، یک گرمایی حبس شده ای داره، میتونین بذارین داخل فر یک کوچولو بمونه، اون بافت خودشو سعی کنه که یک مقدار نرمتر بکنه تا راحت‌تر ورز بدین، یک تایم داره. ولی بهترین گزینه و کاربردی ترینش ماکروفره که شیتر هم اگر ندادین حتی اون ماکروفر رو داشته باشین مثل من که بتونین راحت ورز بدین. خب قبل از اینکه شروع کنین سطح میزتون رو سعی کنین با یک خورده فوندانت تمیز بکنین. یه ذره فوندانت رو میتونین بردارین، خب سطح میز کارتون رو هر چقدر پرز و اینا هستش جمع بکنین که فوندانتتون رو کثیف نکنه، مخصوصا در فوندانت های سفید. خب گفتم فوندانت سفید، یه چیزی یادم افتاد، پر مصرف ترین فوندانت سفید هسته. شما میتونید فوندانت سفید رو با انواع رنگ های ژله‌ای و یا حتی بعضی موقع پودری تغییر رنگ بدین بهش و استفاده کنین. اکثر رنگ ها به غیر 2-3 تا رنگ سیر مثل قرمز و مشکی و حتی سرمه‌ای، اینها رنگ‌های سیری هستن که اگر ما بخوایم با اضافه کردن رنگی به فوندانت سفید به دست بیاریم همه جا رو کثیف میکنه، کلی هزینه میذاره رو دستمون، چون رنگ‌ها قیمتشون هم بالا هستش و اون چیزی هم که میخوایم در نمیاد. پس رنگ قرمز و مشکی و ما بقیه رنگ‌های سیر رو میتونین آماده‌شو تهیه کنید، ولی خیلی اصلیتون فوندانت سفید باشه. فوندانت سفید رو میتونین آبی کنین، زرد کنین، نمیدونم صورتی کنین و ما بقیه رنگ‌های دیگه با اضافه کردن رنگ ژله‌ای. خب مورد بعدی مصرف فوندانت هستش. ما میگیم که چقدر فوندانت استفاده کنیم. ببینین اندازه دقیقی نمیشه گفت و همیشه باید شما میزان حجم فوندانت که ورز میدین پهن میکنین بیش از نیازتون باشه. همیشه برای یه دونه کیک یک طبقه که حالا قطر 18 ما اینجا استفاده کردیم، احتمالاً فوندانتی که من مصرف میکنم بین 500 تا 600 گرم هستش، ولی
1 کیلو فوندانت رو پهن میکنم. از اون دل 1 کیلو فوندانت مقداری که نیاز دارم و حالا برای کاور کیکم استفاده میکنم، ما براشم برز میدم و نگه میدارم. فوندان چیزی نیست بگین مثلا من 600 گرم نیاز دارم حتما باید 600 گرم تهیه کنیم. نه، اگر 600 گرم نیاز داشتیم باید 1 کیلو فوندانت دم دست داشته باشین، چون فوندانت پهن میشه، اضافه‌اش برش میخوره، از دلش یه چیزی رو در میاریم و کاور میکنیم. و برای همین کیکی که الان استفاده کردیم گفتم کیک های یه طبقه قطر حالا 18 20 اینها میتونن 500 600 گرم مصرف داشته باشن. حالا طبقات رفت بالا، هر طبقه رو شما به این حالت در نظر داشته باشید. مثلا برای یه دونه کیک 3 طبقه ما میتونیم دوره بر 2 کیلو 2 کیلو 200 فوندانت استفاده کنیم، ولی فوندانتی که دم دست باید داشته باشیم حداقل 3 3.5 باشه که ما بقیه کارهاش هم بتونیم انجام بدیم. خب بریم برای پهن کردن فوندانتمون.